کوچیکترش به دنیا اومدن. اول علی و بعدتر هم امید. با وجود اونا حداقل دیگه توی این مسیر سخت تنها نبود. اما شاید مهمترین اتفاق دوران کودکیش روز تولد 7 سالگیش رقم خورد. روزی که پدرش کادویی رو بهش داد که زندگیش، یا بهتره بگیم دنیاش، رو به کل دگرگون کرد. پسرم تولدت مبارک. ببین بابا برات چی خریده، مطمئنم کلی قراره باش حال کنی. یه CD من با آهنگای توپاک که خیلی زود تبدیل شد به بزرگترین دلخوشی اون روزای رضا. اون حالا غرق در دنیای موزیک و رپ شده بود. اما انگار سختی‌های زندگی نمیخواستن دست از سر این رضای بیچاره بردارن. پدرش به جرم حمل مواد دستگیر شد و کمی بعد هم فوت کرد. مادرش مجبور شد برای تامین هزینه‌ها دوباره ازدواج کنه. و ناپدریشون اون مردی هیولای واقعی بود، یه دیکتاتور. هر اشتباهی، هر حرفی یه بهونه بود برای کتک زدن بچه‌ها.